توی این سوال یه تیر داده شده و صورت سوال میگه که اگر مقطع NN سطح مقطع تیر رو نشون بده و به این شکل باشه، در قسمت الف میگه ماکسیموم تنش رو و در قسمت ب میگه که تنش رو توی نقاط آ پیدا بکنید. خب برای اینکه بریم ماکسیموم تنش و تنش رو توی نقطه آ پیدا کنیم، میدونیم که بایستی از رابطه تاو برابر با وی کیو به آی تی استفاده کنیم. خب اول بریم آی رو برای این سطح مقطع پیدا کنیم. برای اینکه آی رو پیدا کنیم، من این سطح مقطع رو تبدیل میکنم به 3 تا مستطیل. یه مستطیل وسط هست، 2 تا مستطیل هم پایین، مستطیل 1، مستطیل 2 و مستطیل 3. خب مومان انرژی رو حول یه خط این وسط باید پیدا بکنیم. بنویسم آی برابر با، خب برای مستطیل وسط میشه 1/12 ارزش که 100 هست، ضرب در ارتفاعش هم میشه 150 منهای 2 تا 12 تا، یعنی 150 منهای 24 میشه 126. 1/12 100 ضرب 126 به توان 3 به اضافه. خب سطح بالا 1/12 ارزش هست 200، ارتفاعش هم هست 12 به توان 3 به اضافه نیاز به انتقال هم داره، چون سطح بالا رو موانع‌نویسی رو حول مرکزش دارم حساب میکنم. پس به اضافه مساحتش یعنی 200 ضرب در 12 ضرب در، خب فاصله مرکز سطحش چقدر هست تا مرکز سطح کل جسم یا فاصله انتقال محورها؟ خب نصف این فاصله، نصف 150 تا میشه 75 میلیمتر، کلش 75 میلیمتر هست و ما بایستی نصف 12 تا یعنی 6 میلیمتر ازش کم کنیم. 75 منهای 6 یعنی 69، پس ضرب در 69 به توان 2. خب این رو من ضرب در 2 هم میکنم به خاطر اینکه عین همین مساحت رو این پایین هم داریم شماره 3 و کلش رو ضرب در 10 به توان منهای 12 میکنم که تبدیل به متر به توان 4 هم بشه. خب مومان انرژی رو اگر حساب بکنیم میشه 3/96 10 به توان منهای 5 متر به توان 4. خب حالا میتونیم بریم ماکسیموم تنش رو برای این شکل پیدا کنیم. ماکسیموم تنش برای این شکل روی مرکز سطح اتفاق میفته و خب من حالا باید برم کیو رو برای این حساب کنم. کیو رو اگر بخوام حساب کنم، یه مستطیل اینجا و یک مستطیل این بالا دارم و میدونم که کیو میشه آ ضرب در وای بار. خب کیوی ماکس رو حساب میکنم. کیوی ماکس میشه سطح شماره 1 اسم گذاری بکنیم و سطح شماره 2. سطح شماره 1 مساحتش میشه 100 ضرب در، خب ارتفاعش چقدر هست؟ کل این طول 75 تاست، 12 تا بایستی ازش کم کنیم، یعنی میشه 75 منهای 12 میشه 63. پس 100 ضرب در 63 ضرب در فاصله مرکز سطحش تا مرکز سطح کلی جسم، خب میشه 63 دوم. اگر این ارتفاع 63 باشه میشه 63 دوم به اضافه، خب سطح بالا چقدر هست؟ مساحتش 200 ضرب در ارتفاع 12 ضرب در فاصلش تا پایین چقدر بود؟ فاصلش تا پایین رو قبلا پیدا کردیم 69 بود، پس ضرب در 69. کل این عبارت رو ضرب در 10 به توان منهای 9 میکنم تا تبدیل بشه به متر به توان 3. 3 تا واحد میلیمتر داریم. مقدار کیوی ماکس میشه 3/64 ضرب در 10 به توان منهای 4. خب حالا میتونیم بیایم و تاو ماکس رو حساب کنیم. تاو ماکس میشه چقدر؟ تاو ماکس میشه وی کیو به آی تی. وی نیرو هست که داریم 10 کیلونیوتن، 10 ضرب در 10 به توان 3. کیو رو به دست آوردیم 3/64 10 به توان منهای 4 تقسیم بر آی مومان اینرسی 3/96 ضرب در 10 به توان منهای 5. ضخامت یا عرض این قسمت هم 100 میلیمتر هست، پس ضرب در 100 10 به توان منهای 3. خب میتونیم بیایم و تنش ماکس رو به دست بیاریم. تنش ماکس میشه 919.2 کیلو پاسکال. این تنش ماکسیموم. حالا اگر بخوایم تنش رو توی نقطه آ پیدا بکنیم، ببینیم به چه شکل میشه. اگر توی نقطه آ بخوایم تنش رو پیدا بکنیم، بایستی کیو رو برای این قسمت حساب کنیم. خب دوباره 2 تا مستطیل داریم. این قسمت پایین رو پاک کنیم
تنش رو برای آ حساب کنیم. می نویسم کیوی آ. خب ببینیم کیو توی برای آ چقدر میشه. یه سطح این بالا داریم. خب میتونیم مساحت و فاصلش رو بنویسیم. میشه عرضش که هست 200، ارتفاعش هم 12، فاصلش هم تا مرکز سطح کل جسم این فاصله بود که مقدارش بود 69، یعنی 75 منهای 6. 75 نصف این 150 تا است، 12 هم نصفش میشه 6، 75 منهای 6 میشه 69. پس ضرب در 69 به اضافه. خب این مساحت چی؟ این مساحت چقدر میشه؟ این مساحت عرضش که 100، ارتفاعش چقدره؟ خب کل اینجا رو داریم 40 میلیمتر، 12 میلیمتر اگر ازش کم بکنیم 40 منهای 12 میشه 28. پس ضرب در 28 ضرب داره. خب فاصلش تا، پس کل این ارتفاع 28، فاصلش تا مرکز سطح. خب 28 تقسیم بر 2 میشه 14 تا و از بالا حساب کنیم شاید راحت تر باشه. بذارید تا شکل رو تمیزش کنم. خب من فاصله مرکز این مستطیل رو میخوام تا محل وسط. خب فاصله کل چقدر هست؟ فاصله کل 75 تا است و من از 75 بایستی یه 12 تا کم کنم و یه دونه نصف 28 تا، یعنی یه دونه 14 تا. یه 12 تا یه 14 تا بایستی از 75 کم کنم. یه 12 و یه 14 از 75. 75 منهای 12 منهای 14 میشه فاصلهش 49. پس ضرب در 49 باید بشه. ضرب در 49 کلش رو ضرب در 10 به توان منهای 9 هم میکنم که تبدیل بشه به متر به توان 3. این کیو مقدارش میشه 3.028 ضرب در 10 به توان منهای 4 متر به توان 3. خب حالا تو آ رو میتونم حساب کنم. نیرو رو داریم 10 کیلو نیوتن، 10 ضرب در 10 به توان 3. کیو رو به دست آوردیم 3.028 10 به توان منهای 4. ممیزی رو داریم 3.96 10 به توان منهای 5 و عرض هم که همون 100 میلیمتر هست، تی همون 100 میلیمتر هست، 100 ضرب در 10 به توان منهای 3. خب مقدار تو آ رو اگر بخوایم پیدا بکنیم میشود 764.6 کیلو پاسکال. این هم مقدار تو برای نقطه آ. به عنوان تمرین لطفاً شما تنش رو توی این نقطه حساب کنید. تو نقطه ابتدایی که یا محل اتصال بال به جان تیر یا محل این گوشه، تنش رو توی این نقطه پیدا بکنید و برای من کامنت کنید.